میکنید و برنامه رو دانلود میکنید. الان من دانلود کردم، روی گزینه باز شود کلیک میکنم و وارد همچین محیطی میشم. روی این قسمت میزنم. در اینجا باید یه نام رو انتخاب کنید که بیشتر از 3 کاراکتر باشه. نگاه کنید من الان یک نام رو بر خودم مثلا انتخاب میکنم، روی تمام میزنم، روی لاگین اینجا کلیک میکنم. بعد این کدی که اینجا هست رو باید با حروف بزرگ اینجا بنویسیم. اینجا نوشتم، روی این قسمت تمام میزنم، روی سابمیت کلیک میکنم. خب دوستان این محیط برنامه است. وقتی که اینجا به رنگ زرد در اومد در واقع شما فعال شدید. و یه نکته‌ای که هست، الان نگاه کنید من 15 امتیاز دارم و وقتی به 30 تا رسید میتونم برداشت کنم. شما به 2 صورت میتونید در واقع اینجا کسب درآمد کنید، یا اینکه بذاری خودش در واقع این کار رو انجام بده، اصلا کاری انجام ندید و وقتی بعد نصاب برداشت رسید بیاید برداشت کنید. اما اگه خواستید توی چند دقیقه بعد نصاب برداشت برسید، میتونید روی این قسمت کلیک کنید و مرتب تبلیغات ببینید.